هر فراموشی آلزایمر نیست. با مشخص کردن نوع فراموشی و با استفاده از راهکارهای طبیعی این مشکل قابل حل و قابل پیشگیری هست. سلام به همه شما که دوستتون داریم بی قید و شرط، فارغ از رنگ، نژاد، مذهب، ملیت. فرش اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین المللی سبک زندگی سالم. تو این ویدیو ما از نگاه طب ایرانی میخوایم تقویت حافظه و فراموشی رو با همدیگه بررسی کنیم. فراموشی دو مدل هست، میتونه از نوع گرم باشه، میتونه از نوع سرد باشه. چون اگه ما بخوایم تقویت حافظه داشته باشیم، ابتدا باید نوع فراموشی خودمون رو مشخص کنیم که از چه نوعی هست. مغز ما مزاجش سرد و تره، یعنی هر عضوی تو بدن ما یک مزاجی داره. مغز هم سرد و تره که به مرور زمان با یادگیری، مطالعه و افزودن اطلاعات به مغز مزاجش رو به گرمی میره. اما وقتی که سردی غلبه کنه، یعنی اینکه ما داریم به آلزایمر نزدیک میشیم. و اگر هم گرمی غلبه کنه، مشکل فراموشی بریشی پیش میاد که شناختن علتها مشخص میکنه که ما از چه نوعی این مشکل رو داریم که ابتدا اینو تشخیص بدیم و مواردی که عمومی هستن و باعث تقویت حافظه میشن تو این ویدیو ما بهش پرداختیم. زمانی که فراموشی از نوع گرم باشه، به اصطلاح گفتنی آتیشی باشه، از قلبه صفرا باشه، این فراموشی اسمش هست فراموشی برشی و فرد متوجهه که دچار فراموشی هست، میدونه مدتی هستش که دچار فراموشیه. مثلا ماشین روشن و استارت میزنه، میره در یخچال باز میکنه، نمیدونه دقیقاً به خاطر چی در یخچال باز گذاشته، کلیداشو جا میذاره، یه جایی که میره وسایلاشو فراموش میکنه. اینا از این نوع فراموشی برشی هست که از قلبه خشکی و گرما هست. یه نشونه دیگه هم داره، اگه دچار این مشکل هستین، فرد خیلی دچار بیخوابی میشه، خوابای بریده کوتاه و یه خواب راحت و عمیق نداره یا خیلی سخت خوابش میبره. این افراد فراموشیشون از نوع گرم هست که راهکارهای مخصوص به خودش هم داره که همینجا بهتون میگم. این افراد باید استفاده کنن از مواد غذایی و کارهایی که به صورت موضعی میشه انجام داد، به مغز تری بدن. اصطلاحاً رطوبت مغز لازم داره که شما با بو کردن لیمو ترش خیلی سریع میتونید این کار رو انجام بدید، یا سرکه یا اسانس لیمو که کاملا طبیعی باشه، چون بو کردن خیلی سریع اثر میذاره، نتایجش هم به همون نسبت سریعتر هستش. این اصطلاح آب رو آتیش رو شنیدین؟ اکثرا ما این کاربرد داریم، میگه این راهکار انگاری که آب رو آتیش بود. دقیقاً وقتی علت مشخص میشه این اتفاق میفته. شما متوجه میشین فراموشیتون از این نوع هست، پس تقویت کننده حافظه‌ای رو استفاده میکنید که به مغزتون رطوبت میده، مثل روغن بنفشه یا روغن زیتون، البته با کیفیتش باشه. چکوندنش تو بینی و خوردن روغن زیتون به مغز رطوبت کافی رو میرسونه و باعث میشه روز به روز فراموشیتون بهتر بشه. شنیدن کلماتی که محبت آمیز هستن، این قوقا میکنه. در هر مشکلی این قضیه قوقا میکنه. یک فردی که دچار فراموشی برشی هست، وقتی که کلمات محبت آمیز میشنوه و حتی میگه خودش به دیگران، این فرد رو نرمال میکنه و اصطلاحاً تعادل میده. ایجاد تعادل هم مساویس با سلامتی. سرکنگبین فوق‌العاده است، خیلی عالیه. اگه دقت کرده باشین، من اکثرا این نوشیدنی رو برای هر بیماری توصیه میکنم، چون سرکنگبین به بدن تعادل میده. شما اگه افزایش بلغم داشته باشید، افزایش صفرا داشته باشید، هر مشکلی، غلظت خون داشته باشید، این چون شتاب گردش خون رو بالاتر میبره، مغز بهتر هم کار میکنه. چون یکی از علتهای مهم ضعف حافظه غلظت خون هست، چون خون به راحتی گردش نداره تا مواد مغذی رو به مغز برسونه و راندمانش رو بالا ببره. شما وقتی که سرکنگبین استفاده میکنید، این مشکل به راحتی قابل حله.
خیلی از بچه‌های ما دچار فراموشی‌های برشی هستن، تمرکز ندارن، مزاجشون گرمه و این غلبه گرمی و خشکی به مغز باعث شده تمرکز نداشته باشن، نتونن درساشون خوب بخونن، در حالی که خیلی باهوشه اما تو درس خوندنش مشکل داره. و این عدم تمرکز ما میتونیم با استفاده از شربت سرکنگبین، آب زرشک، آب انار، عطرهای سرد، آب لیمو ترش تازه، بو کردن سیب که سیب دوستان بهترین هست برای تمامی افراد، هم بو کردنش هم خوردنش مغز رو تقویت میکنه و باعث تقویت حافظه میشه. با این کارها ما میتونیم ایجاد تمرکز داشته باشیم و همچنین گفتن کلمات که بار مثبت دارن، کلماتی که محبت آمیز هستن، مغز رو متعادل میکنه. خب بریم سراغ فراموشی که ممکنه به مرور زمان اگه جلوش گرفته نشه منجر به آلزایمر بشه. این فراموشی رو خیلی باید جدی بگیریم و اگر هم علامت‌هاشو داریم یا دیگران بهمون میگن که چقدر شما فراموشکار شدین، اینو جدی بگیریم چون پیشگیری خیلی بهتر از درمانه. اگه یه فردی که غلبه سردی مغزش پیدا کرده، اصطلاحاً سردی و تری مغزش بیشتر از اون حد طبیعی شده، توانایی شناختیش کم میشه. یکی رو که میبینه به راحتی به خاطر نمیاره که این کی بوده، یا اینکه گاهی وقتا میره از خونه بیرون و برای لحظاتی یادش میره آدرس خونش کجاست، اسامی یادش میره و اینکه کلاً یک بیقراری دائمی داره. یه بیقراری که مقطعی نیست، چون همه به هر حال یه اضطراب، بیقراری اینا تجربه داریم، اما این دیگه خیلی مزمن میشه، حرکاتش کند میشه، خوابش به شدت طولانی مدت میشه و با خواب زیاد هم حتی خستگیشو نمیگیره، حرف زدنش کند میشه، ممکنه گاهی وقتا آب دهنش بریزه، تو حرف زدنش آب دهنش پرتاب میشه. اینا علامت ها هستن، خیلی راحت میشه پیشگیری کرد، جای نگرانی وجود نداره. اگه اطلاعات کافی راجبش به دست بیاریم جای نگرانی نیست. ما به صورت خیلی خیلی تکمیل تر اگه نگران آلزایمر هستین، ویدیو لانگشو تو چنلمون داریم، جزو ویدیوهای اولمون هست، تمام و کمال و کامل بهش پرداختیم، میتونید اطلاعات لازم رو از اونجا بردارید. خب این افراد بهتره که از مواد غذایی و هر آنچه که بدن رو گرم میکنه و متابولیسم رو بالا میبره استفاده کنه. بهترینش گلاب هست. خیلی خوبه که ما همچین داروی ارزون و دم دست رو داریم که میتونه پیشگیری و درمان این همه بیماری رو داشته باشه. ما مواردی داشتیم که شروع بیماری آلزایمر بوده و در هفته چند بار این افراد استفاده کردن از چکاندن گلاب 2 آتیشه تو بینیشون و مشکل حل شده. 1-2 قطره تو هر سوراخ بینی بهتره بچکونید. حتی اگه هیچ مشکلی هم ندارید این یک کمک کننده است، راندمان مغز رو بالاتر میبره. میتونید از دود اسپند استفاده کنید، اسپند رو دود کنید و اون بوش رو استشمام کنید، این هم مغز رو گرم میکنه. عطر نرگس خوبه، عطر بهار نارنج خوبه، تمام عطرهای طبیعی باعث میشن مغز عملکرد بهتری داشته باشه و تمامی عطر و ادکلون‌های شیمیایی مغز رو سرد و اسیدی میکنه و فرد رو نزدیک میکنه به آلزایمر. یک مشکلی که در حال حاضر خیلی ها درگیرش هستن و به صورت مزمن در اومده، افراد یک سری ناراحتی ها رو دائما دارن با خودشون حمل میکنن و این از نگاه روانشناسی مثل این میمونه که ما یک کیسه گونی برنج رو دائم داریم با خودمون حمل میکنیم، میشینیم، پا میشیم، راه میریم، این دائم همراه ما هست. کینه هایی که داریم، بغضایی که هست، ظلمی در حقمون شده و اینا نه تنها فراموش نشدن، خیلی محکم تو مغز ما جا باز کردن و ما اینا رو بایگانیشون کردیم و روز به روز داره سلامتی ما رو به خطر میندازه. بزرگان میفرمایند دیگران رو ببخشید، نه اینکه اونا لایق بخشش باشن، تو لایق آرامشی.
حداقل به خاطر آرامش خودمون، به خاطر سلامتی خودمون این کار رو انجام بدیم و یک فرصتی بذاریم، یه وقتی بذاریم، یه خلوتی با خودمون داشته باشیم، ببینیم چه مواردی داره ما رو اذیت میکنه، چه مسائلی هستن که سنگینی میکنه از کسی که ناراحت بودیم، کسی که به ما ظلم کرده. به خاطر خودمون یکی یکی این موارد رو حذفش کنیم، دیگران رو ببخشیم تا مغزمون راحت بشه و اون سنگینی از مغزمون برداشته بشه. یه راهکار خیلی ساده ما برای عزیزانی که خیلی درگیری های فکری دارن، دائم نگران هستن، همیشه تو نسخه بهشون میگیم و اتفاقا خیلی خوب جواب داده، اثراتش رو خیلی زود نشون داده. بنویسیم نگرانی هامونو، بنویسیم هر چیزی که باعث اضطرابمون شده، باعث نگرانیمون شده، توی کاغذ بنویسیم و دونه دونه براش راهکار پیدا کنیم. این هم خیلی ما رو آروم میکنه و هم ضمیر ناخودآگاه میپذیره، با خودش میگه آخش این رفت رو کاغذ، دیگه من مشکلی ندارم. این هم ذهن آروم میکنه و هم این که مغز متعادل میکنه، باعث میشه ما این همه درگیرات ذهنی و دچار این همه فراموشی نشیم و ایجاد تمرکز داشته باشیم. اگرم راهکار برای مشکلاتمون پیدا نکردیم، بسپاریم به اون قدرت مطلق جهان، جلوش بنویسیم سپردم به خداوند. خواب قیلوله یکی از بهترین تقویت کننده های مغز هست. معروف هست به خواب قیلوله که یک تایم خاصی داره. خواب روز خیلی پسندیده نیست، باعث بیماری میشه، مخصوصا اگه تایم زیادی باشه. اما یه تایمی در روز هست که میتونه فوق‌العاده باشه برای اکثر بیماری ها، مخصوصا برای کسایی که ضعف حافظه دارن و کسانی که خیلی زود عصبانی میشن. حدوداً از ساعت 11:30 تا ساعت 12:30 این خواب در طول روز هست، یه تایم مشخصی. درسته که خواب روز خیلی پسندیده نیست، مخصوصا اگه تایم خیلی زیادی افراد در روز بخوابن، منجر به انباشت سموم تو بدن میشه. اما این تایم خواب که حدوداً بین نیم ساعت حتی 20 دقیقه میتونه باشه، حتی یه ربع هم میتونه فوق‌العاده باشه برای اکثر بیماری ها. اگه اولین بار هست که ویدیوی ما رو میبینید، ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. ضمن اینکه آخر این ویدیو لایک یادتون نره.